ترشتره درست کردیم، ماهی شکمپر درست کردیم. خانواده آقای رضایی قرار امشب دور هم جمع بشن. آقا امیر به هندوانم بکردم مالو شب یلدا. مقدمات پذیرایی هم مهیا شده. تا آخرین آفتاب پاییزی غروب نکرده، نفس گرم یلدا همه اعضای خانواده رو کنار هم بنشونه. شب یلدا یا شب چله از قدیمی ترین سنت ایرانیانه که در هر منطقه با رسم رسوماتی همراهه. کدو پختیم، میاریم سر سفره میذاریم. هر بار دانش میکردم نترابم توره سوختم. کدویی که برای شب استفاده میکردیم از تخم کدوش به عنوان شبجیره مادرمون سرخ میکرد. درسته که تنقلات پای ثابت سفره‌های یلداست، اما نباید این بریز و بپاش‌ها ما را از دور همی‌های یلدا غافل کنه. پدر بزرگمون زنگ زدن گفتن که امشب همه باید اینجا جمع باشیم. لزومی نداره حتما سفره آنچنانی داشته باشیم، پذیرایی آنچنان بکنیم. رسم قدیمیه که پا بجا مونده. بزرگتر از خاطراتشون میگن، از گذشته‌شون میگم. واسه شب یلدا با این تنقلات و میوه و فلانی هستش که میشه شکم از آزاد در آورد و خلاصه خوش گذروند. البته باید مراقب بود پرخوریای شب یلدا درد سرساز نشه. بهتره در واقع در این شب از آجیل‌های استفاده بشه که تا حد امکان خام و بدون نمک باشن. هندوانه همونجور که میدونید مخصوص این فصل و جزء میوه‌های این فصل نیست. پس خیلی بهتره که در واقع وقتی هندوانه استفاده میکنیم به میزان خیلی کم اعتدال توش رعایت کنیم و حتی خوبه که جایگزین کنیم با سبزیجاتی مثل کدو، کدوی تنبل. چند سالیه محافل مجازی پاش به حلقه‌های دور همی یلدا باز شد و این فرصت ناب با هم بودن رو از بعضی خانواده‌ها گرفته. گوشی های شما را خاموش کنید یا بیرون بیداریم از این مجلس ما فیض ببریم. فضای مجازی باعث میشه که همه از هم دورشن یا حواسشون پیش هم دیگه نباشه. قصه دور همی خانواده آقای رضایی با شعر و حافظخوانی به طلوع اولین روز زمستون پیوند. سقدار اشتنومین وری کرن کار. گفتم غم تو دارم، گفتا غمت سر آید. گفتم که ماه من شو، گفتا اگر براید. زیبایی شب یلدا و دور هم بودن خانواده ها به اینه که یک شب بدون فضای مجازی و به دور از دغدغه زندگی ماشینی خانواده ها کنار هم گل بگند و گل بشنوند تا بلندترین شب سال به صبح برسه. مژگان فخارمنش، خبرگزاری صدا و سیما، روستای دلیجان شاندرمند.